سلام دوستای عزیز، خوش آمدین به پروگرام امروز آموختن فتوشاپ است که عکس‌های سیاه و سفید به رنگ تبدیل میکنیم. عکس باز کردیم، حالا میریم در منیوی ویندوز و لیرز باز میکنیم. این است لیرز، این اینجا. این حالا سر لیرز دست راست فشار میدیم موز و کلیک میکنیم دوپلیکیت کردیم، میریم در منیوی ایمیج. از ایمیج میریم در adjustments، از adjustments میریم در color balance آواز میکنیم و اینجا 3 چویس دارین. دست راست دست چپ ایرا رو شور میدین و رنگش تغییر میخوره. اگه شما کنترل بی رو پچق کنین امی منیو باز میشه بجای ازی که بریم منیو ایمیج. این حال اضافگی ها رو فقط جایی که جلد است او را میمانیم و اضافگی هاش پس میکنیم و ما ایریسر میگیرم. ما خدمت جور نمیکنم، بعضی ها خط جور میکنن، ما که ایریسر میکنم. فقط دستایش و رویش میمانیم چون که این رنگ جلد است. اینجا باز یگان دفعه باید است که سایز قلمتان چینج کنین یا سایز می ایریسر چینج کنین خرد و کلان که جایی که بسیار نازک است اونجا رو باز پاک کرده بتانه. این دیگه تقریبا خلاص شد. اگه نمیدونین میتونین زومین کنین بهتر ببینین، نزدیکتر، هرچی نزدیکتر هرچی زومین کنین اما بهتر از براتون که از نزدیکتر ادیتش کنین خوبتر میآید. این حالا کل جایی که رنگ جلد داره، رنگ سرخ و زردک داره او رو ما باید پس کنم غیر از رویش و دستاش. اگه واده که پاک میکردین کدام غلطی کردین کدام جای غلط پاک کردین باز کنترل زی بزنین، کنترل زی پس میاریتون. اگه کنترل زی را پچق کرده برین چند دفعه باز پس برده میریتون. یعنی اگه زیاد غلطی کرده باشین میبریتون پس در جایی که غلطی تا نجور کنین. هر چقدر سر یک عکس زیادتر کار کنین اما بهتر میشه. ایرم همه تو زود جور کردم از خاطر که برای شما یک توتوریال جور کنم. رویش و جلدش یایش شد، دستایش هم شد، رویش هم شد. دوپلیکیت یک لیر دیگه میکنیم، چهرهش دستایش شد. کنترل بی را پچق کنین بالانس کلر میآید. بازی را این حال سوسو میبریم ببینیم کدام رنگ خوب میگه برش. حالا ما میخوایم که مو بکگراندش چینج کنم، رنگ بکگراندش چینج کنم. اضافه گاهش کلش پاک میکنیم، فقط چیزی که در بکگراند میباشه بکگراندش میمونه. کلش پاک میکنیم. بغل لنگی مانده او رو بالا میکنیم، زومین میکنیم. اینجا زومین میکنیم، یه ریسر خرد میکنیم و اینجا رو کلش پاک میکنیم که یک سایز ریسر خرد میکنیم که اینجا بالا رو پاک کنیم جای خرده. یعنی تو نال یک لیر دیگه کپی میکنیم با خاطر واسکتش که رنگ واسکتش تغییر بدیم. میریم کنترل بی، کنترل کالر بالانس، رنگش چینج میکنیم، دست راست دست چپ میبریم تکمک کاره. به فکر من نسواری کنیم خوب میباشه. این حال چیزای بغلای اضافگی شکلش پاک میکنیم از ایرا. یعنی تا بال چند لیر شد؟ یکی، دو تا، سه تا، 4 تا لیر شد. یکی دستای شد که رویش، یکی بکگراند شد، یکی هم واسکتش شد. 3 تا. یک دانه هم اوریجینالش است که 4 تا. نال یک لیر دیگه واز میکنیم به خاطر لنگی. چیزهای پیشتر کردیم ادامه میدیم. کنترل بی، کنترل کالر بالانس،
باز رنگش تغییر میدیم. رنگش زرد تیز رقم باشه، زرد نارنجی کمکه، فکر کنم خوب میشه. طلایی رقم میزیبه. اینا رو بغل بغل چیزای اضافگیشه کلش پس میکنیم. این فقط برای لنگی است. یکمک از زیره که زرد است سر میکروفون هم یوز میکنیم و شاید یکمکش سر ارمونیوم کنم. اینه دیگه دیدین که در یکی دو تا سه تا چهار لیر دیگه اضافگی کردم که رنگا را از چیز کردم. از دستایش و رویش علایده بود، از لنگی علایده، از واسکت علایده و از پشترش علایده. یعنی که 4 دانه لیر نو کردم که رنگشه و هر کدامش مختلف رنگ داره از خود و هر وقت که بخواین او را میتونین چنج کنید. امید که خوشتان آمده باشه این توتوریال، یک چیز آموخته باشید. خداحافظتان.